درود به همه دوستان عزیزم، امیدوارم هر جای دنیا که هستین حالتون خوب باشه و از زندگی لذت ببرید. با یه ویدیوی دیگه از قلب تهران اومدم پیشتون و امیدوارم حال و هوای این ویدیو خاطرات زیادی رو براتون زنده کنه. ممنونم که از من حمایت میکنید. لطفاً ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید تا با هم به مکانهای بیشتری سفر کنیم و لذت ببریم. همونطور که خیلی از شماها میدونید اینجا بازار بزرگ تهرانه که یکی از جذابترین و بزرگترین بازارهای ایران هم محسوب میشه. اگه به تهران سفر کردین حتما به این بازار بزرگ بیاید و از نزدیک زیبایی‌هاشو ببینید. یکی از خوبیای بازار تهران اینه که هر نوع کالایی رو میتونید توش پیدا کنید و امکان نداره دست خالی ازش بیرون بیاید. قیمت ها هم به نسبت محله ها و مرکز خرید تهران خیلی مناسب تره و به همین دلیل همیشه شلوغه. اینجا هم یکی از ورودیای اصلی و شلوغ بازاره که به بازار کفاشا معروفه. تو این قسمت بازار انواع ظروف مسی، پارچه و لوازم مربوط به آشپزخونه و پوشاک عرضه میشه. خوش آماده بفرمایید.
اینجا تیمچه حاجب الدوله است که یکی از زیباترین و قدیمیترین بخشای بازار تهرانه و همونطور که میبینید معماری خاص و فوق‌العاده‌ای هم داره. دوستان دسترسی به بازار تهران خیلی آسونه و بهتره که از وسایل نقلیه عمومی مثل مترو، اتوبوس و یا تاکسی استفاده کنید. ایستگاه مترو 15 خرداد هم دقیقاً در کنار بازار قرار داره و مثل همیشه لینک آدرس بازار رو توی قسمت دیسکریپشن براتون قرار میدم. دوستان عزیزم اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید تا با هم به اماکن تفریحی بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم. ویدیوهای زیادی توی پیج هست که شما رو با اماکن گردشگری ایران آشنا میکنه. امیدوارم سفر کنید و از زندگیتون لذت ببرید.